الله الرحمن الرحیم. در این لکچر ما سر کش ترانزکشن کار میکنیم که چطور ما در کویک بوک دسکتاپ کش ترانزکشن ری کار میکنیم. در اکاونتینگ ما در کش بوک از کش بوک استفاده میکردیم با کش ترانزکشن و در کویک بوک ما از رایت چکس استفاده میکنیم. شما اینجا دیده میتونین رایت چکس سر کلیک میکنیم در وقتی که ما میخوایم یک ترانزکشن کش ریکارد کنیم. از اینجا اکاونت انتخاب میکنیم از کدام اکاونت که پیسه ما میتم. در اینجا در وقتی یا کستمر باشه یا ویندر یا کارمند باشه او را انتخاب میکنم. در مثال فرض مثال ای یک چی هستن کارمند ماست، ما برش پیسه میتم. ای که کلیک کردین بر شما پیرول ترنان پیرول وارنینگ میته، شما سرش نات نو کلیک میکنین. اینجا اکاونت نمبرش است. اینجا اکاونت سلری ما انتخاب میکنم به خاطر که ما سلری میتم. در اینجا برش اماونت نوشته میکنم. یه اماونت که من نوشته میکنم اینجا اتوماتیکلی میه و ای چک نمبرم در کویک بوک اتوماتیکلی میه. در وقتی سری پرینت کلکولیتر که بود ای نمیه و ای شما باید چک نکنین به خاطر که بر شما معلوم شود که کدام نمبر انتری هستن. در اینجا میمو نوشته میکنم که نیت سلری ای paid to عبدالله رحیمی for the month of January 2024. ये तो شما نوشته کرده میتونین. از اینجا کستمر جاب مثال در کدام پروژه که شما کار میکنه او انتخاب میکنین. در اینجا کلاس که در کدام آفیس ای عبدالله رحمی کار میکنه، فور اگزامپل ای بی سی مین آفیس. سری سیف نیو کلیک میکنم. به هر ترانزکشن ما جدا جدا انتری میکنم در کویک بوک دسکتاپ. فور اگزامپل در اینجا دیگه به نام فود expenses. در اینجا اکاونت اماونت نوشته میکنیم که $100. اینجا کش در میمو نوشته میکنیم که کش paid for food expenses. در اینجا کستمر جاب انتخاب میکنم و در اینجا کلاس و سرسیف نیو کلیک میکنیم. دیگه فور اگزامپل یک ادوانس برای چی دادم به کارمند یا به آفیس، ما اینجا اکاونت انتخاب میکنم prepaid آفیس رنت ادوانسی کرایه میتم. فرض مثال $400 هستن. اینجا نوشته میکنم که کش آفیس رنت paid in advance to landlord for 2 months. و از اینجا کستمر جاب انتخاب میکنم. از اینجا کلاس انتخاب میکنم و سری سیف این نیو میکنم. ای سیف میشه. ای سیت که بود با اکسپنسز بود و ای سیت با ایتمز است. سری ایتمز که کلیک کردیم میتونین فیکس اسید باشه ایتم باشه شما که پرچیز کردین. از اینجا میتونین چیکنین ریکاردین. فور اگزامپل لپتاپ دیل هستن چند کوانتیتی شما پرچیز کردین. اینجا کستمر جاب را انتخاب میکنیم و از اینجا کلاس انتخاب میکنیم و سری سیف این کلیک میکنیم. ایچی شد سیف شد. اگر میخواستین در اکاونتینگ ما رکتیفیکیشن آف ایررز خوانده بودم در اینجا ای اپلای نمیشه. میم ای ایدیت کنم سری میم کمپنی فینانشلز و با فرض مثال ای ترانزکشن مربوط بیلانس شیت بود یا پروفیت این لاس از اونجا میتونم یا از اکاونتینگ تکسز در اینجا جنرال لیجر می سری اوکی کلیک میکنیم. اینجا فرض مثال ما میخوایم امو ترانزکشن که چی داشته باشه او را ایدیت کنم. از اینجا شما دیده میتونین کش این هین اینجا یک ترانزکشن
ما میخواهم که چی کنم، ادیت کنم. فرض مثالی ترانزکشن هستن، ما آفیسرین دادم، سرش دبل کلیک میکنم، ای بر ما برای چک میبره. از اینجا میتونم اماونتش چی کنم، ادیت کنم، یا خود ای ترانزکشن کلش دیلیت کنم. از اینجا دیلیت کرده میتونم، یا اماونتش دقیق کرده میتونم. شما میبینین ای واپس که سیف اینکلود میکنیم، سیف میشه. اگر میخواین ای را دیلیت کنین، سر دیلیت کلیک، ای ترانزکشن چی میشه، دیلیت میشه. میگه شما میخواین تغییرات را سیف کنین، سر یس که کلیک کردین، اینجا سیف میوی چی شده، تغییرات سیف شده. اگر میخواهی را دیلیت کنین، سرش دبل کلیک، از جنرال که آوردم و دیلیت، سر اوکی کلیک میکنم، ای ترانزکشن از ریکارد ما دیلیت میشه.